خدایا به تو پناه میبرم از اینکه به آراستن ظاهری همچنین مشغول شوم که از اصلاح سیرتم غافل بمانم. خدایا سیرت و باطن را تو میبینی و ظاهر را دیگران. شرم دارم از اینکه محبوب دیگران باشم و منفور تو. پس ای خداوند مهربان تو خوش سیرت و خوش سیرتم گردان که اول محبوب تو باشم بعد دیگران.